دیگه هست. یک برادر ما نوشته کردن که ما در آلمان، یک برادر ما پیام روان کرده بودن، من اینجا نوشتهش کردم. ما پیام های دوستا را به خاطر ازی براتون روشن نمی کنم، به خاطر ازی که کلیپ باز نشر میشه در یوتیوب. نمیخوایم صدای بسیاری دوستا را که شاید خودشان نخواهند که صدایشان نشر شوه، و ما به خاطر امانت، المجالس و امانه، وقتی برای من کسی ساوند روان میکنه تا وقتی که اجازهش نباشه من صدای از او برای دیگران نشر نمیکنم. و از این خاطر این یک خیانت است که اگر یک کسی مثلا صدای یک کسی را بدون اجازهش ثبت میکنه و برای دیگران نشر میکنه. وقتی که ما صدای یک کسی را ثبت میکنیم باید از پیش اجازه بگیریم در وقت ثبت کردن، و وقتی که رو نشر میکنیم هم باید او را چی کنیم، از پیش اجازه بگیریم، تا که بعض مجالس امانت است. میشه یک کس در یک مجلس یک چیز را میگه و نمیخواد که دیگران از او با خبر شوند. خب این سوال برادر ما این قسم بود که میگه من در آلمان زندگی میکنم، من شهروند دوم حساب میشم چون پاسپورت نگرفتیم، و حال میگه در آلمان پاسپورت آسان ساختن و کسایی که در اینجا هستن میتونن که پاسپورت بگیرن، ولی وقتی که پاسپورت میگیریم باید امی انسان مسلمانی که ما مسلمان ها هستیم باید سوگند بخوره، یعنی به مو عقیده که داره، به خالقی که باور داره، به او قسم بخوره که دموکراسی را قبول میکنه. یکی این گپش هست که باید سرازی چند نقطه هست که سوگند میخوره، دوم دموکراسی را قبول میکنه، و سوم یهود ستیز نیستم و هر چیزی که در قلبم سابق بود بر علیه دموکراسی حالا نیست، و آلمان من حیث کشور دموکرات میپذیرم و خیانت نمیکنم. خب حالا میگه استاد محترم میگه که اینجا دارالکفر است، ایمانداری سخت است، حالا که قسم بخورد و پاسپورت را بگیرد و دموکراسی را قبول کند، این انسان از دایره ایمان خارج میشه یا نمیشه؟ و اینو برای ما تشریح کنین. و باز میگه ما از بعضی ها پرسان کردیم، جوابای عجیب و غریب برای ما گفتن. خب برادر عزیز و تمام دوستایی که این موضوع را خودشان بیان کردن و خبر دارن اینو تشریح میکنن، یه طرز دوستای عزیز که اول من خدمتتان عرض بکنم که اگر میخواین که جواب درست از این خوب با قناعت بفهمیم و دیگه مشکل نداشته باشین، شما ارکان لا اله الا الله را بفهمین. مشکل ما و شما و مشکل بسیاری از دوستایی هستن که اگر از پیشش پرسان بکنی که ارکان لا اله الا الله را بگو نمیفهمه. حتی معالمی که بر ازی فتوا میته او امی ارکان اول از پیش پرسان کنه، امی ارکان لا اله الا الله چی است؟ ارکان لا اله الا الله علما میگن که لا اله الا الله دو رکن داره و محمد رسول الله یک رکن داره. پس کلمه که میگیم لا اله الا الله دو رکن داره، و وقتی میگیم محمد رسول الله ای هم یک رکن ای داره. رکن لا اله الا الله چی است؟ رکن اولش چی است که باید در لا اله نفی کنی. چی را نفی کنی؟ تمام معبودان باطل نفی بکنیم. یعنی بگوی لا اله نیست هیچ کسی از این مخلوقات مستحق عبادت، یا نیست کسایی را که مردم عبادت میکنن معبودات اینا مستحق عبادت نیستن، کلی مخلوقات نفی کنی و در الا الله اثبات کنی که فقط الله. بنابراین تمام مخلوقات باید نفی کنی. چه قسم نفی کنی؟ عقیده داشته باشی با قلبت، اقرار بالزبان و تصدیق بالقلب و عمل بالجوارح، ایمان تو صحیح شد. با زبانت بگویی که لا اله نفی کردم تمام معبودان باطله، و با زبان بگویی الا الله، بغیر از الله سبحانه و تعالی که معبود حق است، یعنی عبادت مخصوص الله است، دیگران نفی شد. و با قلبت به می عقیده باشی و اعمال اعضای بدنت هم با قلب و زبانت همین قسم باشه. یک. دوم رکن لا اله الا الله ای است که تمام طاغوت نفی بکنی. تمام قانونگذارا و هر کسی که طاغوت نامیده میشه طواغیت نفی بکنی و اثبات قانونگذاری و تشریع را برای الله بسازی. این رکن دوم کلمه هست. خب حالا میایم سر از این معنای زیر بفهمیم که معبودان باطل چی هست و طاغوت ها چی است که ما را نفی میکنیم.
معبودان باطل مثلا هر مخلوقی که عبادت میشه این معبود باطل است. اگر کس ملائکه را ذلك بان الله هو الحق و ان ما يدعون من دونه هو الباطل، یعنی الله متعال میگه که الله معبود به حق است، دیگه مخلوقات را که اینها عبادت میکنن به غیر از الله، ملائکه باشن، پیغمبر باشن. مثلا نصرانی ها میگن ما عیسی علیه السلام عبادت میکنیم، عیسی علیه السلام معبود به حق نیست. وقتی که معبود به حق نیست پس این هم معبود باطل هستن. ملائکه باشه معبود حق نیست، پیغمبرها معبود حق نیستن، مخلوق هستن اونا. معبود حق الله هست. مثلا یک کس نبات عبادت میکنه، یک کس ولی را عبادت میکنه و یک کس قبر را عبادت میکنه، اینا کلشان در جمله معبودان. درخت عبادت میکنه، مهتاب، آفتاب، ستاره، حیوانات مثل اون دو گاو، فیل، مار، شادی، اونا عبادت میکنن. اینا را کلش باید وقتی که انسان کلمه میخونه کل از را نفی میکنه، میگه لا اله، نیست هیچ معبودی که مستحق عبادت باشه از این مخلوقات الا الله، و غیر از معبود حقیقی که الله هست. ولا اله، و نیست هیچ طاغوت مستحق اطاعت الا الله و غیر از الله. حالا به این طاغوت بشناسیم. اگر همین طاغوت بشناسین مشکل سوالتان حل است، جوابتان هست. اگر خودت بگویی عالم باشه، هر کسی باشه، معنای طاغوت بفهمه. معنای طاغوت چی است؟ علامه ابن قیم جوزی رحمه الله تعریف میکنه و میگه که کل ما تجاوز العبد حده، خدا کنه من غلط نکنم تعریفی که اونا چیز کردن، میگه هر مخلوقی که از حد خود تجاوز میکنه من معبود او متبوع او مطاع، سه قسم، یا طاغوت معبود است، یا طاغوت متبوع است، و یا طاغوت مطاع است. این سه طاغوت میگه تو باید نفی کنی و فقط تشریع را به الله اثبات کنی. این رکن دوم است. خب حالا طاغوت متبوع چی هست؟ طاغوت متبوع چی هست؟ یک کسی پرسانتان میکنه، میگن طاغوت معبود چی هست، متبوع چی هست و مطاع چی هست؟ ما بفهمیم تا واره نفی بکنیم. این حال طاغوت معبود او مخلوقاتی هستند که مردم به عبادت خود دعوت میکنن، یا مثلا برشان دعوت نمیکنه، عبادت برش میشه و از عبادت کردن از او راضی هست. قرار خدا چوب گرفته شیشته و مردم برازی رکوع میکنن، برازی سجده میکنن، برازی اشکال عبادت میکنن. این طاغوت متبوع گفته میشه. بسیار وقت شما دیده باشین بعضی از مرشدا و پیرها و بعضی کسا رو دیده باشین که شیشتن در یک جای و مردم برازی رکوع میکنن و سجده میکنن و هیچ چیز نمیگه، خوشحال است. پس این طاغوت چی میگن؟ معبود میگن که مردم به عبادت خود دعوت کردن. خب دوم قسم طاغوت متبوع هست. متبوع چی هست؟ علما و راهبا، احبار و رهبانی که در قرآن گفته شده است، اینا طاغوت متبوع گفته میشن. چی هستن؟ که اینا فتوا میتن ضد کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر شما یک عالم دیدین که خوب خدا عالم دین میگیره و فتوای میته ضد قرآن عظیم الشان، مثلا در قرآن شراب حرام است، این عالم میخیزه یا این پیر میخیزه، این چی میکنه؟ میگه شراب حلال است. ایره الله متعال میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. اینا میگه یهود و نصارا احبار علمای خدا و پیرهای خدا که رهبان بودن، اینا را ارباب ربهای خود گرفتن، پس اینا طاغوت هستن. یعنی عالم و پیری که فتوای میته ضد قرآن و سنت و قبلا به ضد تورات و سخنهای موسی علیه السلام یا به ضد انجیل و سخنهای عیسی علیه السلام در وقت زنا میدادن، و آل در عصر ما و شما کسی که به ضد قرآن و سنت فتوا میده حلال الله را حرام میسازه. مثلا ما و شما میفهمیم که بسیاری مثلا دموکراسی کفر است، مثلا میفهمیم که سیکولاریسم کفر است. یک عالم میخیزه مثلا از دموکراسی و از سیکولاریسم دفاع میکنن، بناهن اینی خودی عالم به چی تبدیل میشه؟ به طاغوت تبدیل میشه.
پس باید به این عالم کافر شوی، به این پیر کافر شوی، مثل که به او کس دیگه که عبادت میگن. این طاغوت مطبوع میگن. قسم سوم طاغوت مطاع هست. طاغوت مطاع چی میگه؟ یعنی قانونگذارهایی که قانون میسازن و مردم قانون میسازن ضد شریعت الله، ضد قرآن و سنت، ضد قرآن، سنت، اجماع و قیاس، ضد شریعت الهی قانون میسازن و مردم به این قانون خود دعوت میکنن و مردم میگن این قانون ماست، از این باید اطاعت بکنین. پس انسان مسلمان کسی هست که باید به طاغوت مطاع، که طاغوت مطاع گاهی در لباس رئیس جمهور می باشه، گاهی در لباس پارلمان می باشه، گاهی در لباس قانون یک مملکت می باشه، قوای قوی مقننه یک کشور می باشن. اینی قوه مقننه یا اینمی رئیس جمهور یا اینمی پادشاه که قانون ضد شریعت داره و بالای مردم ایره می قبولن، این طاغوت گفته میشه. این حال الله متعال چی میگه؟ میگه فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. الله متعال میگه کسی که کافر شد به طاغوت، یعنی گفت لا اله، نیست هیچ طاغوت مستحق اطاعت الا الله، بغیر ذات حقیقی که شارع اصلی هست الله هست، بغیر از او این طاغوت را کلش نفی میکنه و اثبات میکنه اطاعت از شریعت فقط برای الله. خب وقتی که ما را فهمیدیم که آلمان هست یا امریکا هست یا فرانسه هست یا روس هست یا یهود هست یا نصارا هست، اینا یا کلشون در چی آمدن؟ کل از اینا در زیر طاغوت آمدن. اینا اگر یک کسی میه قسم میخوره که من این طاغوت قبول دارم، به این معنا هست که پس به طاغوت ایمان آورد. الله میگه فمن یکفر بالطاغوت، ای پس به طاغوت چی کرد؟ ایمان آورد و قسم خورد که من چی میکنم؟ دموکراسی یعنی کفر قبول دارم. اینا خودتان تصور بکنین که ای کافر میشه یا کافر نمیشه. بله، سوگند خورد که من کفر قبول دارم، کافر شد. دموکراسی رو گفت قبول میکنم، اقرار به زبان کرد، کافر شد. یهود ستیز نیستم. الله متعال میگه که یهود و نصارا دشمنایتان است، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم یا ایها لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. یهود که یهود ستیز نباشی، دشمن یهود نباشی، یعنی به این معنا که چی هستی؟ دوست یهود هستی. اینال به این شکل این اسم و چیزی که در قلب از گذشته بر دموکراسی بود و این آل نیست، این دیگه کفر. و آلمان را من حیث کشور دموکرات میپذیرم، خیانت نمیکنم در مقابلش. این من حیث کشور دموکرات کشور خود میپذیرم و پاسپورتش میگیرم و تابعیتش میگیرم. این دوست عزیز به این اساس این طاغوت با اینمی شرایطش چی کرده؟ قبول کرده و این سبب کفر یک انسان مؤمن میشه. اینال شما اگر میخواین که ایمانتان حفظ بکنین، از این چیزهای بسیار خطرناک. و یک گپ دیگر خدمتتان بگویم که متوجه باشین، بعضی از دوستا هستن میگن که ما ایره خود چی کردیم؟ میگه که ما ایره مثلا ما اینمی قانون که است، ایره میگه ما رفتم یک قسم خوردم و اونجا گفتم، لکن ما در قلبم چی هسته؟ در قلبم خب ما ایره چی نمیکنم، در قلبم خب ما ایره قبول ندارم، در قلبم ایره مخالفت میکنم. دوستای عزیز، ایره در شریعت اسلامی چی میگن؟ حزل میگن. ایره چی میگن؟ حزل میگن. و حزل چی میگن؟ حزل یعنی یک چیزی که اما تو ظاهری بگویی و این حزل که است. اینال حزل اگر انسان به جدیت، یعنی جدی من نیستم، یعنی من چی میکنم؟ ما اینمی قسم میخورم لکن در قلبم نیست، در ظاهر اما تو میگم. اینال اینجا میگه حزل میکنم. در این صورت دوستای عزیز اینجا چی هست که در قسمت حزل هم علما میگن که خود اینمی حزل هم فتاواش پیش ما بود که این انسان کافر میشه. اینال مثلا یک نفر برای خانم خود، من مثلا مثال بگم، نه ثلاث جدهن جد و حزلهن جد. سه چیز است که اگر تو جدی هم باشی جدی گرفته میشه و اگر تو جدی نباشی هم جدی گرفته میشه. مثلا او چی هست؟ مثلا سه چیزی که جدهن جد و حزلهن جد، مثلا
ثلاث جدهن جد و هزلهن جد. مثلا یکی ایست که یک کسی الطلاق والعتاق، الطلاق والعتاق، النکاح والطلاق والعتاق، النکاح والطلاق والعتاق. این سه چیز است. نکاح، مثلا یک نفر به مسخرگی چی میکنه؟ جدی نیست، مثلا نکاح را قبول میکنه. مثلا یک خانم است با یک کسی میگه مرا به نکاح قبول داری و او شخص هم میگه که بله من تو را قبول دارم. پس اینجا این شخص چی شد؟ این شخص کافر میشه. ببخشید، این شخص نکاحش میشه. چرا؟ میگه من مسخرگی کردم. میگه در نکاح مسخرگی نیست. یک کسی خانم خود به مسخرگی و مزاح میگه تو طلاق هستی، طلاق هستی، طلاق هستی. این علما میگن که نکاح طلاق هم این چی هسته؟ این جدی شد و طلاق از واقع شد. این حال هزل در مسائل اعتقادی همی است که هزل چی رو میگن؟ میگه هزل الرجل در زبان عربی میگن که هزل فلان شخص در امور خود هزل کرده، یعنی جدی نیست. خب در احادیث هم آمده که اللهم اغفر لی خطیئتی و جهلی و اسرافی فی امری اللهم اغفر لی هزلی و جدی، یعنی یا الله مغفرت کو برای من هزل مرا و جدیت من. یعنی هزل چی نمیشه؟ زلد جدی است. یعنی من در کار خود جدی نیستم، یعنی یک گپ میگم لکن خودم در جدی نیستم و من نیت ندارم که این کار بکنم، لکن من میره گفتم. ایناله از این خاطر علمای اسلام در اینجا میگن که اگر کسی اینمی کار میکنه، امی هزل میکنه دیگه، مثلا دشنام به مقدسات میته به مسخرگی، یا توهین تحقیر به پیغمبر میکنه، یا مثلا از دین میگرده، یا به احکام الهی استهزاء و مسخرگی میکنه، یا مثلا دین نصرانیت یا یهودیت یا کفر مثلا به مسخرگی قبول میکنه. این حال کل ازیا که کسایی که کارا را میکنن این کارهای بسیار خطرناک است و این سبب چی میشه؟ اگر به مسخرگی و غیر جدیت هم این کار را بکنن، این در جمله چی حساب میشه؟ در جمله هزل از اینا جدی حساب میشه و این انسان ها در جمله کافرها داخل میشن. من اینجا به خاطر از یک کمک چیزی بود که من اینجا خواستم من فتاوایی که در این راستا بود از علما را من اینجا پیش خود یادداشت گرفته بودم. متاسفانه امیره میپالم اگر پیدا کرده بتانم که این هزل به اشکال مختلف صورت میگیره و از این خاطر هزل سبب چی میشه؟ ارتداد میشه. اگر کسی کار که کفری میکنه، این من بعضی از فتاوا را پیدا کردم. مثلا ان علامه ابن عابدین میگه ان الشارع جعل بعض المعاصی امارة على عدم التصدیق کالهزل. میگه در شریعت شارع بعضی از گناه ها را علامت بر چی گرفته؟ عدم تصدیق. کالهزل، مثل هزل. وقتی یک نفر هزل میکنه، رشخندی میکنه در مسائل دینی، این علامت چی هسته؟ این به معنای عدم تصدیق میگه. و علامه اسحاق میگه که مسلمانان اجماع نمودن که هر کسی که الله جل جلاله را دشنام بدهد و یا پیامبرش را دشنام بدهد، یا این دشنام با این دشنام او کافر میگردد، اگرچه تمامی آنچه که الله نازل نموده است او را اقرار داشته باشد. علامه ابن البر میگه که تمامی علما اجماع نمودند که هر کسی که الله و رسولش را دشنام دهد و او با وجود این هم به آنچه که الله نازل نموده اقرار نماید، کافر میشه. مثلا یک کسی دشنام میده به مسخرگی، این کافر است. شیخ الاسلام ابن تیمیه هم درباره دشنام میگه که دشنام دهنده مسلمان خواه. در ابوبکر ابن عربی میگه که این سخن وی از دو حالت خالی نیست که این سخن را با جدیت گفته باشد یا هم به هزل و بی‌تفاوتی. خواه میگه مثلا یک نفر یک سخن کفری را میره مثلا دموکراسی را قبول میکنه، یا مثلا کفر را قبول میکنه، یا مثلا نصرانیت را قبول میکنه، یا یهودیت را قبول میکنه، یا چیزایی که مخالف قرآن است را قبول میکنه. میگه دو حالت داره که این یا جدی میگه یا به هزل و بی‌تفاوتی میگه که من چی نیستم. میگه کافر میگردد، زیرا هزل در کفر است و در بین امت هیچ اختلافی در این زمینه وجود نداره. متوجه هستین؟
ایره علامه ابن ابوبکر ابن العربی در احکام القرآن جلد 2 صفحه 543 هست. در فتاوای هندی که از علمای احناف است میگه که انسان هزل کننده و یا مسخره وقتی که به کفر سخن میگوید خواه به شکل استهزا باشد و یا به شکل استخفاف باشد یا به شکل مذاق باشد، به نزد همه علما کفر پنداشته میشد. همچنان در فتاوای ایندی آمده هرگاه شخص کسی دیگر را کلمه کفر را تلقین نماید او کافر میگردد ولو که به شکل لعب و ساتیری باشد. همچنان از ابی حنیفه و ابی یوسف رحمهم الله روایت است که هرگاه کسی شخص دیگری را به کفر امر نماید امر کننده کافر میگردد، خواه مأمور کافر شود و یا کافر نشود. بلکه موضوع به نزد احناف از این هم سخت‌تر است که هرگاه کسی سخن کفر را استعمال کند و نداند که این کفر است ولی این سخن را به اختیار خود گفته است، به نزد عامه یا علما کافر میگردد و به خاطر ندانستن معذور پنداشته نمیشد. ولی در این موضوع بعضی از علمای دیگر اختلاف نموده است. در بحر رائق چی میگن؟ میگن من تکلم بالکفر هازلا او لاعبا کفر عند الکل ولا اعتبار به اعتقاده. میگه اگر کسی یک سخن کفری را میگه غیر جدی باشه، مثل که بسیاری کسای محکمه میره میگه ما اینو به مسخره در زبان گفتیم لکن در قلب ما خود نیست، اما تو چیگه با اختیار خود رفتی گفتی اگر او حالتی که عفس و تنها حالتی است که کار در گردنت یا تفنگچر در اینجیت مونده باشه میگه کفر بگو اگر نه میکشم. در اون صورت که اگر یک نفر به زبان خود میگه و قلبش مطمئن به ایمان باشه بخشش است. اما در این حالتی که مثلا هیچ حالت نیست و فقط ما به خاطر اینکه شهروند یک مملکت شدم و یا در اینجا زندگی بکنم و میره کلمات کفر میگه، در این خاطر از این خاطر در بحر رائق شهر کنز دقایق است میگه من تکلم بالکفر هازلا او لاعبا، اگر به هزل و مسخرگی یا لاعبا به ساعتیری کفر عند الکل به نزد تمام علما میگه ای کافر میشه ولا اعتبار به اعتقادی، به اعتقادش هیچ اعتبار نیست. عبدالعزیز حنفی در کشف الاسرار در تفسیر بالای آیت شریف که او الله و آیاتی و رسولی کنتم تستهزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، میگه این آیت است که بگو با الله و آیات الله و با رسول الله استهزا میکردین، لا تعتذروا روز نخواهید قد کفرتم بعد ایمانکم، شما بعد از ایمانتان کافر شدین. میگه فصار المتکلم بالکفر بطریقه الهزل مرتدا بعین الهزل لاستخفافه بالدین الحق. میگه این شخصی که امی کلمه را هزل کرد اصحاب رسول الله صلی الله علیه و مسخرگی کرد، میگه اینه با اینه مسخرگی خود در حالی که جدی نبود و پسان آمد گفت که مثلا انما كنا نخوض و نلعب، ما مذاق میکردیم یا اما تو غیر جدی بودیم. و در این صورت میگه که فصار المتکلم بالکفر بطریق الهزل مرتدا، میگه این مرتد گشت به عین الهزل الاستخفافی، به خاطر که دین بسیار خفیف گرفت. بیا دموکراسی چی مشکل داره؟ دموکراسی را قبول کن، بیا قانون قبول بکن، لا به اعتقاد ما حصل به، نه به اعتقاد به یقین داشته باشه. میگه نفر اعتقاد نداشت بلکه این شخص میگه وقتی که همین کار کرد این کافر شد. مجمع فقه اسلامی میگه در کنفرانس کشورهای اسلامی که مقران در جده هست و از طرف علمای بزرگ فتوای آن صادر میشه، میگه فإن كان هازلا او لاعبا لم يقصد المعنى، میگه اگر یک نفر هزل میکنه رشخندی میکنه در مسائل دینی رشخند میزنه و یا لعب ساتیری میکنه معنا را قصد نکرده، معناش قصد نکرده که من کافر شوم، الزمه الشارع المعنى، میگه شریعت رو بالای چی میکنه؟ میگه نه معنا را تو لازم شد بالای. چطور جرأت کردی تو خیس کلمه کفر گفتی که من هزل بالکفر و الطلاق و النکاح و الرجعه؟ اینه میگه مثل یک نفر به مسخرگی هزل میکنه مثلا در کفر غیر جدی می باشه، یا در طلاق دادن غیر جدی می باشه، یا در نکاح کردن غیر جدی می، یا در رجعت غیر جدی می باشه، این حال در کل حالتهای ازی این انسان میگه کافر میشه. و اینه می قسم مثلا دیگه علما مثلا مولا علی قاری اینجا چی گفته؟ خب فتاوای زیاد علما هست دوستای عزیز، بدون شک وقتی که یک کس خودش طاغوت و قوانین کفری، ما و شما 100% میفهمیم قانون جرمنی و امریکا و اروپا اینا قوانینشان قوانین طاغوتی هست و کفری هست و کسی که قوانین میپذیره و قسم یاد میکنه و اید قبول میکنه و با همین سوالی که شما کردین
بدون شک ای در اطاعت از طاغوت داخل میشن و به ضد آیت قرآن عمل میکنن که الله میگه فمن یکفر بالطاغوت، ای برعکس به طاغوت ایمان میاره و الله میگه فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله، اگر به طاغوت کافر نشه باز ایمان از این قبول نمیشه. اول باید به طاغوت کافر شی و بگوی لا اله باز بگوی الا الله. و رکن سوم کلمه طیبه چی است؟ محمد رسول الله هست که به رسالت و نبوت و بندگی محمد صلی الله علیه و سلم یقین و باور داشته باشی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.